99% مردم ایران حتی نمیدونن که ابن سینا 1000 سال پیش چه نسخه جادویی با سیر کبابی گفته که با حرارت دادن سیر خواستش 2 برابر میشه. اگه روزی یه حب سیر کبابی بخوری، غلظت خونتو کم میکنه، چربی‌های تمام رگ‌های خونتو میشوره و ماهیچه‌های قلبتو قوی میکنه و گردش خونتو بالا میبره. نفخ معده‌تو از بین میبره و کمک میکنه هضم بهتری برای غذا داشته باشی. سیستم ایمنی بدنت هم قوی میکنه و باعث میشه چربی اضافه پهلوهات و شکمت راحت مثل کره آب بشه. راستی اگه سیگاری و قلیونی هستی حتما سیر کبابی بخور، چون کارواش ریه‌هاته. یه ترفند دیگه، حتی سیر کبابی رو بذار روی زیگیل، حتی زیگیل تناسلی رو میتونه در عرض 2 هفته تمام زیگیلاتو از بین میبره. 3 تا قلب قرمز و 3 تا سیر کامنت برام بذار و این ویدیو رو بفرست به بقیه دوستات. اگه میخوای از این ترفندها بیشتر یاد بگیری حتما پیجمو دنبال کن.